علی عبدالرضایی چند ماهی است که با روش‌های متنوعی به نقد شفاهی شاعران کالج می‌پردازد. در این ویدیوها سعی شده علاوه بر فایل‌های صوتی کارگاه‌هایی که تاکنون برگزار شده، متن اصلی و نسخه ادیت شده شعرها را منتشر کنیم تا مخاطبان آنها را با هم قیاس کرده و به تجربه خوانشی‌شان بیفزایند. توی این شعر بی طبقه امین یه اتفاقاتی افتاده، اما الان میخوایم درباره اجرا حرف بزنیم. اجرا مثلا تو شعر کلاسیک ما توی اجرا ما یک زنگ مطلب داشتیم که همون قافیه بود دیگه که تکرار میشد. این رو در شعر پست مدرن ما آرتیکلیشن هم داریم. یعنی چی؟ یعنی صدای کلمه رو یه جوری در بیاری که یک تم خاص رو، یک حسیت رو در ذهنت ایجاد بکنه. در این شعر یک فرمی داره، همونجوری که قبلا گفتم، همونجوری که ما ترجیح داریم در شعر موتیف مقید، اون درونمایه اصلی اثر نقش ترجیح رو میتونه در شعر ایفا بکنه و ما در شعر به خاطر اینکه قاب شعر تشکیل بشه میتونیم به اون برگردیم. قبلا از اون معنایی گفتم، مثلا گفتم شما میخواین از زیبایی حرف بزنین، بعد مثلا میگی مثلا زیبایی تو جهان مرا تنها میکند، یک سطح اینجوری میگی، بعد مثلا سطح‌های دیگه ای چه تو پد میگی فلان زشتیه تو، فلان زشتی او، فلان، هی مثال میاری، موتیفای مجاور میاری، بعد حالا دوباره میخوای، ولی به خاطر اینکه بگی موتیف مقید من اینه تا فرم قاب شعر تشکیل بشه، دوباره میگی زیبایی تو جهان مرا تنها میکند. حالا این ست رو یه جور دیگه هم میتونی اجرا بکنی. این میشد یک تم، یک فرم سازی ساده ای که معمولا ریگولاره، این معموله اصلا، خیلی این کار انجام میدن. ترجیح رو یک وقت میتونی با اجرای میوزیک متن این کارو بکنی. یعنی چی؟ با صدای کلمه رو یه جوری در بیاری و این رو بدل به ترجیح بکنی. اساساً میدونید که مثلا در شعر پست مدرنیسم به زبان خدایی معتقدن و خود من اون موقع مثلا یک بحثی هم که داشتم، ایراد من به شعر پست مدرنیسم، این زبان خدایی در شعر پست مدرن این بود که خود زبان چون ساخته دست انسانه کمیت ناقصه. یعنی شما با این حروف، با این کلمات، با این حرفای محدود نمیتونید احساس خودتون یا حسیت خودتون رو احساس کنه، حسیت خودتون رو در مواقع خاص به بیان در بیارید. مثلا وقتی یک مرد شلاق میخوره، یک زنی شلاق میخوره، فقط این زجاها به زبان در نمیاد، شما نمیتونید با زبان اینو پیاده بکنید. میتونید بگید آخ، ولی اون زجایی که هست با حروف بیان شدنی نیستن. این یکی از نقصانهای زبانه، یعنی ما به اندازه کافی حروف نداریم. اما و برای نمایش این یک شاعر حرفه‌ای میتونه از آرتیکلیشن استفاده بکنه و صدای کلمه رو به جای اون صدای اون فرد در بیاره. تو این شعر اگه توجه بکنید نمونه با قدرتمندی نیست، ولی این تلاش رو من دوست دارم از این نوع. میگه این عطر با از زیر به رو به بغل خوابی، با انفجار حنجره و چای، با طعم لهجه و ریختن در چکمه های پر از با، شکل بلند زن در با. میدونید بعد این بار تا انتهای شعر ول میکنه. اینو میتونست اگه شاعر باهوش بود همین ریتمو میتونست در یک جایی از شعر تکرار بکنه. این تمهید من با این مقدمه اصلا یک تمهیدی ایجاد بکنم که وارد این شعر بشیم. در سطرهای بعدی هم که میخوایم بخونیم، سطرها این شعر میتونه کوتاه‌تر بشه و اگه بخواد اینجوری بلند بشه باید این منطق فرم سازی رو، چون اساس این شعر فرمه، اساس این شعر ایجاد فضای صوتیه، ایجاد یک هارمونی موسیقاییه. خب و در این حال اون هارمونی حالا درست در سطح اتفاق میفته ولی یک جایی در شعر ول میشه، یک جایی هم به یک وارد حیطه دیگه میشه که جالبه. مثلا اون جایی که میگه شکل بلند زن در با، سایش یقش باز، سینه به سینه اجدادنم. خب این دادنم، این اجر دادنم، میدونید این کلمه رو اینجوری نوشتن که چند تعویلی بشه. یعنی الان اجدادنم در این شعر یک خصلت چند واژگانی داره، یک کلمه است اما شما اینو میتونید در قالب چند معنا بیارید. این در شعر حافظ هم بوده ولی به شکل کلاسیکی بوده. اینجا با این اجدادنم و اینجا با این بازی ها در این شعر بیشتر اتفاق میافتاد در مرحله ساختن.
در اینجور شعرها خیلی مهمه که ما تو دام تصنع نیافتیم. مثلا شما خیلی خوبه این توجه جدیده، چون تو شعرهای قبلیش اصلا قافیه‌های درونی ما نداشتیم، الان داره علاقه نشون میده به قافیه‌های درونی. اول با تصنع آغاز میشه، بعد درونی امین میشه و به یک مقصدی میرسه. مثلا اینجا بعضی از قافیه من اذیت میکنه، مثل ترک های ترک اسب های تازید خب به تاخت. این تلاش من بسیار دوست دارم، یا مثلا ولی بهتر از اون اینا اینجور قافیه ها رو دوست دارم. بعد برگشت دوباره به لب هات، این به جای لب هات اگر 3 نقطه میذاشت یا یک کلمه فاصله تختی افقی میکرد بین لب و هات فاصله میذاشت، وقتی بعدش میگفت انار نبودی کات، خب و یه سکانس دیگه رو آغاز میکرد، اون فاصله افقی اگر بیشتر بود، بعد 2 کلمه بود 1 کلمه بود، این هم لب هات خونده میشد هم لب هات. یا مثلا این بازی ها رو من اینه که گفتم دوست دارم، ولی اینجا وقتی میگه مثل ترک های ترک اسب های تازید I don't like it، خیلی تصنعی نوشته میشه. یا مثلا خیلی قافیه داریم، از گرگ ها تگرگتر، بگه خیلی جالبه، با خود شکل کلمه الان بازی میکنه، با شکل های شکنجهگری، پر انارهایی که از رگ، با به دست های تو مرگتر، از گرگ ها تگرگتر. خب این هیچی داره نمیگه ها، این فقط داره لحنش رو اجرا میکنه. این لحن سازی اهمیت داره. حالا یه آدم عادیتی بسیار شاعر خوب ممکنه این شعر بخوام بگه چطوری پیدا الگی بازی در آورده، ولی این تلاش رو من دوست دارم در یک شعری. حالا این شعر کجا اتفاق میافتاد؟ اگر امین دوچار یک شهودی میشد، یک حسیتی خود ویژه‌ای داشت، یا همین حسیت این شعر طولانی و وسیع کار نمیکرد، این فشرده میکرد و همین ریتم و همین تکنیک ها رو در یک هیئت در همون موتیو مقید خودش میریخت، ما یک شعر بسیار قدرتمند میداشتیم. اما الان خیلی کش داده، خیلی این در اون در زده، از مجلس حرف زده، از این ور اون ور رفته و خواسته مثلا یک ساختار نامتمرکز تولید بکنه، اما موفق نبوده. چرا؟ چون بسیاری از جاها رو به جای اینکه سفیدخوانی بکنه به طور تصنعی ساخته. یک جایی بهتره شعر ول بشه، یه فاصله 100 فاصله بذار برو سطح بعدی. خواننده خنک نیست، اینو میفهمه. این سفیدخوانی در این شعر وجود نداره، در صورتی که آرتیکولیشن وجود داره تو این. یعنی صدای بسیاری از کلمات در اومد، صدای حس در آمد، صدای اون معنایی که مد نظرشه. این تلاش وجود داره که در بیاد. شبیه ماده‌ای که مادگیش میخواند خودش را میخارد، بعد از سقف دکانش چکه میکند، چکم میکند. اینجا طبیعیه، این حرکت زبانه که اینجا اینه، ولی اونجا با یک انقطاع داریم. این تصنعه. یعنی فرق بین تصنع در کارکرد زبانی، شما وقتی بازی زبانی هم که میکنید، حتی خودآگاه هم وقتی این بازی هست، یک جای طبیعی اتفاق میفته چون زبان شما رو هول میده به اونجا میبره، یک جای تصنعیه که این دو تا فرق خیلی واسه مهم بگه که بیشتر بهش توجه بکنیم. دوستان دیگه مگه بحثی دارن یا بنویسن یا بیان حرف بزنن، ما تو این اتاق آزادیم هر چی بگیم. ادامه میدم بحثم، ولی نمیخوام متکلم بعده بشم. کسی دیگه اگه نظری داره بیاد ایراد بکنه. اینجا یه رویکردی که اینجا امین استفاده کرد و اولین بار من دارم میبینم و به دارم توجه میکنه، این خیلی خوبه و این پاس دادن موسیقای کلماته. بعضی وقتها ما یک کلمه شکل خودش رو ما پاس میده، یک جای موزیک خودش رو. این جایی که میگه تراست به تراست، این کار جالبه. میدونید منظورم چیه؟ یعنی بعضی وقتا شکل کلمه ما رو از یک سطحی از یک مقدم یک تالی میسازه. یعنی شکل سطح یا شکل خود کلمه باعث میشه که ما از این به یک سطح دیگه برسیم. شاید به ظاهر بی ربطه، ولی اینجا ربط صورتیه، ربط صوریه و اینم میتونه جلوی انقطاع شعر رو بگیره. مثلا بعضی وقتا شما از یک کلمه، مثلا توی کارگاه چند تا شعر بود، دو تا از شعر بچه‌ها اینجوری بود که با شکل کلمه مثلا فرض از وار رسیده بود به دیوار، بدون که به قافیهش توجه بکنه ها. این هدفش قافیه سازی نبود. اینجا همینه، یه دفعه از اسپاس حرکت میکنه به بعد این تیکه خوبی هم هست. مثلا میگه مویرک هام را شیار به شیار، تراست به تراست، طبقه به طبقه میترکاند، به اسپاس و از عضلات میکشدم به اعراب، به سیگل‌های منظم حضورت در منطقه، به بی طبقه میکشدم، نفس میبردم. ای به این تختیای اینجوری I don't like، من دوست ندارم. و
و دسته این تیکه جالبه و از اون هارمونی قبلی شعر بازم جدا شده و اسپاس باز عضلات میکشدن به اعراب. میدونی بیا در پایان شعر شما میبینی که ناگهان دوباره وارد زبان لغو میشه. حالا چجوری؟ به پلکان به پلکان مرا میدری، عطری به زبان دری، تبری نشر میکنی به سیاه گل مثل اجنه خانه همسایه. همه قرار نیست ما بگیم. چه لزوم ساختاری وجود داره که ما حتما بگیم اجنه خانه همسایه که ساختمان را تراس به تراس قدم زده؟ خب میتونیم بگیم مثل اجنه همسایه. خب این خانه تو نیاز، این وقتی که اجنه خانه همسایه یعنی کلاسیکی، یعنی عقب افتاده ای. کسی که این هدف رو داره میخواد یک گام بزرگ برداره با یک استتیک رو رعایت کنه. از لحاظ استتیکی شما این منطق اصلا با شعر همخوانی نداره. چندین بار درباره شعر من توضیح دادم در شعر قبلی. من توقع دارم از تو امین وقتی چیزی رو بحث میکنم اون چیز رو باید در خود درونی بکنی، دیگه تکرار نکنی. اجنه همسایه میتونه اجنه خانه همسایه هم باشه. شما اینو من قبلا توضیح دادم، گفتم هر کلمه یک مفهومه. وقتی تعداد کلمات، اینو بذار اینجا دوباره من توضیح میدم، وقتی تعداد کلمات زیاد میشه مصداق شما کم میشه. یعنی من میگم امین، خب هرچه امین در جهان هست، حتی اونایی که صفت امین دارن مثل محمد رسول الله میشن امین. ولی وقتی که دو تا کلمه میارم، وقتی میگم امین رجبیان فقط در ایران وجود داره، شاید تعدادش به 7-8 تا باشه. من مفهوم من بدل به 2 کلمه شد، مصداق من از بی‌نهایت به سمت 2 اومد. مثلا شما میگید اسب، وقتی میگی اسب تمام اسب‌های جهان منظورته، ولی وقتی میگی اسب سیاه یه دفعه 2 کلمه شد مفهوم من، ولی مصداق‌ها دوباره اسب سفید ازش منها شد، اسب قرمز و قهوه‌ای ازش منها شد. میدونید تعداد مصداق‌ها کمتر شد. حالا اگه بگم اسب سیاه عرب دیگه اصلا خب بازم معدودتر میشه. منظورم که هرچه تعداد کلمات مفهوم زیادتر میشه به همون نسبت مصداقاتون کم میشه. واسه همین شما وقتی تتابع اضافات استفاده میکنید دارید از قدرت تعبیر شعر کاسته میکنید، یعنی دارید از مصداقاتون میکاهید. این اگر به این تکنیک در کل شعر توجه بکنید شعر شما چند تعبیری تر میشه. و من روی اون قبلا گفته بودم که از تتابع اضافات در شعر دوری بکنید، یه جور دیگه بیان بکنید، هر حرفی که میخواین بزنید. و در پایان این شعر وقتی مثلا اینجا میگه که پایان مثل درخشانی داره، هیچ هم نمیگه، ولی مثلا از اون زبان میگه میترسند از آب پاشی زنم، به پاهای مقدس مریم رو نیشگون میزنند، سیکل های منظمشو بی نظم میزنند. خیلی حسی هم تمام میکنه این کارو. ولی وقتی که وارد زبان لغو میخواد بشه یک تمهید به نظر من از یک صدای دیگه، میدونی همون صداست، همون راویه، فقط اینجا زبانش عوض میکنه. من اینجا راوی رو عوض میکردم، حتی فضا یه تمهید درست میکردم که ناگهان اگه بخوام به یک بخش از زبان لغو بکنم یه تمهید درست میکنم که بتونم از زبان خطی وارد زبان لغو بشم. پویان درباره تخیل زبانی توضیح دادم. همون شروع شعر که از آرتیکلیشن گفتم چجوری میخواد با بازی بکنه. خب ما همونجوری که در معنا موتیو مقید داریم، این تم مرکزی میتونه موزیکال هم باشه. وقتی اون باره که اونجا ما ازش حرف میزنیم اون میتونست، گفتم که وقتی فرق خیال اینه که شما یک سطح زیبا میارید، یک خیال زیبا میارید، بعد دومشو به جای بس نمی کنید. یه سری سطح دارین که خیالهای گوناگونه. حالا تخیل چیکار میکنه؟ تخیل اون خیال گسترده‌ایه که خودش رو مثل وبا در سرتاسر شعر پخش میکنه و یعنی برآیند کل خیالات میشه تخیل. ولی در اغلب شعرها این خیالات هیچ ربطی به هم دیگه ندارن. یعنی تخیل یک جور نخه. خیال واسه تزیین شعر میاد و این تخیل میخواد به شعر جامعیت ببخشه، حاصل شهوده، حاصل یک کشفه. اینجا توی لن من خوشم آمد این بحث بحث تخیل زبانی، بحث تنوین فراینا، همش روی این شعر تاثیرش هست. ولی زیبایی این شعر اینه که در شروعش از همون استفاده میکنه و تو خیلی باهوشی که گفتی به تخیل گیر دادی، به تخیل زبانی در ادامه این تکنیک رو ول میکنه یا سراغ تکنیک‌های دیگه میده. علتش هم مشخصه، به خاطر اینکه شعر رو بلند کرده. این شعر یک شعر نیست،
این شعر رو میتونست جمع بکنه، از یه سری سطراشو بزنه و به جای موتیف‌های مرکزی رو بدل به یک موتیف مرکزی بکنه، چند تا موتیف آزاد بغلش بیاره، توسط یک تصاویر توضیح بده، به یک ساختار خاص برسه. اما اینجا اومده چیکار کرده؟ اینجا اینقدر نشان به من واسم خیلی مهمه که وقتی نه حالا اینو بگیم خودم در همه شعرام بهش این رعایت میکنم، نه، ولی شعر مهم من خودم اگه بخوام شعر مهم، اون شعر رو مهم میدونم که وقتی یه چیزی میگه یا تمهیدش رو به وجود آورده باشه یا در ادامه از پسش بر بیاد. خب خودشو گیر داده به این که بگه مثلا به فرض اجنه خانه همسایه، ولی فقط واسه همون یک صد رو خراب میکنه، ولی دیگه قرار نیست ادامه یا در بالای شعر ازش استفاده نکرده. گفتم البته اینجور شعر نوشتن آسون نیست، این تخیل زبانی باید بهش برسی و یک جور میدونید چیه، خیلی انتزاعیه دیگه، ابسترکت. یعنی باید وقتی ابسترکت شروع میکنی باید این ابسترکسیون رو در ادامه شه در کلمت بهش عمل بکنی. ابسترکت همون انتزاع، همین که بعد خیلی میخوام میگم من نفهمیدم، میدونید من فضا رو نگرفتم. همیشه قرار نیست که یک شعر فضا رو مشخص بکنه، اما من دلیل سرایش این شعر بیشتر همون بحث زبانیه، تخیل زبانیه، همون بحث آرتیکلیشنه. همین که میدونید می‌خواست یک شعر زبانی بگه ولی بعد یه سمتای دیگه رفت، اینقدر ابژه توش ریخت که شعر قدرت خودش از دست داد. این شعر اگه دوباره اجرا بشه، 3 باره اجرا بشه، متن خیلی بهتری میشه. من دلم نمیخواد توش دست ببرم، دلم میخواد حالا دیگه هیچ شعر امین رو نمیخونم، میخوام همین شعر فقیر رو غنی بکنه. یعنی چی؟ یعنی بعضی از تصویرهای خاص، موتیفهای آزاد شکار بکنه که تکان دهنده باشه که تو این شعر کار بذاره. متاسفانه شما فکر میکنید که مثلا امین شاعر خوبی نیست، امین همینجوری مینویسه، امین تصویر شکار نمیکنه. و این خوبه که بعضی وقتا ما داربسته که بالا میبریم بیرون شعرمون رو تزیین بکنیم و این شعر تزیین نداره. و اگه امین این کار رو بکنه، یعنی یه سری تصویر رو تو دل این شعر جا بده و یه سری سطح رو بزنه، مراکز شعری رو در بیاره و اینو دوباره بنویسه. یعنی من دیگه شعر تازه از امین نمیخونم چون این شعر خوبیه، این شعر همون حرف گیلکی زاکماری میخواد، این شعر مثل آشپزی میمونه، باید بهش برسی، بچه‌داری میخواد. اگه امین به این شعر برسه من دوباره شعرش میخونم، دیگه شعر تازه از امین محاله بخونم. این شعر باید درست اجرا بکنه، دوباره ما تحویل بده. و من هر وقتم بگم من این کار تموم کردم حاضرم دوباره دربارش بحث بکنیم و این بحث از نظر من تمامه. شما اگه بعد صحبتی دارید اینجا ایراد بکنید.